همیشه فکر میکردم بدترین اتفاقی که ممکنه یه روز واسم بیفته اینه که دهنم باز باشه، یه دونه سوسک بالدار بیاد بال بزنه بره توی دهنم. ولی الان فهمیدم اینکه 59 دقیقه ویدیو بگیری حسابی خسته بشی، فقط 10 دقیقه از تایم ویدیوت مونده باشه که بگیری و تمومش کنی و ساعت 3 صبح بگیری بخوابی، بعد بفهمی که میکروفونت توی تمام مدت وصل نبوده. به جرئت میتونم بگم بدترین بلایی که میتونه سر من بیاد، حتی از سوسک بال دارم بدتر. ولی عوضش یه خوبی داشت که الان دیگه قشنگ پرونده رو واسه یه بار 4 مرور کردم و حفظش شدم. میخوایم بریم سال 1995 توی آیداهو، ولی قبلش باید یه 18 سالی برگردیم عقب و بریم توی ونکوور کانادا، نه، ونکوور واشنگتن توی ساحل غربی آمریکا. تو سال 1977 وقتی که انجی توی خانواده داج که یه خانواده کاملا نظامی بود به دنیا میاد. اشتباه برداشت نکنید، با وجود اینکه پدر خانواده نظامی بود ولی اصلا خبری از سختگیری‌های افراطی و این داستانان نبود. نمیخوام بیام بگم که یه قاتل از توی این خانواده به وجود اومد، بلکه اتفاقا روایت امروز از این جهت جالبه که همیشه هم قرار نیست که توی این خانواده ها نابسامانی باشه، غم باشه، افسردگی باشه. مادر خانواده کرول از موقعی که دیگه با شغل شوهرش کنار اومد تصمیم گرفت که هیچ جوره نذاره که این جابجایی هایی که نظامی ها انجام میدن روی خانواده‌اش تأثیری بذاره. برای همین هم 3 پسرش و دختر کوچیکش انجی رو همیشه توی هر منطقه جدیدی که میرفتن با خودش این ور اون ور میبرد. به محض اینکه جاگیر میشدن یه دونه کیک درست میکرد، میرفت با همسایه ها آشنا میشد، دعوتشون میکرد که رفته آمده یه جورایی انجام بشه و بچه‌ها دچار افسردگی نشن. خانواده داج کلا خانواده خیلی صمیمی بودن، ولی خب نور چشمی خانواده انجی بود و خب یه جور دیگه انجی رو دوستش داشتن. نمیخوام کلیشه ها رو تکرار کنم، ولی خب شاید بعضیا ندونن که خب این نظامیا به خاطر شغلشون مرتب باید از یه جایی منتقل بشن برن جای دیگه. برای همین هم خانواده‌هاشون این وسط خیلی آسیب میبینن. تا میخوام بیان با یکی دوست شن میبینن ای بابا وقت تموم شده باید بریم جای جدید. ولی خب همونطور که گفتم کرول داشت خیلی خوب خانواده رو مدیریت میکرد. انجی دختر خیلی برونگرایی بود، در واقع میشه گفت دختر پررویی بود، از اونایی بود که راحت ارتباط میگرفت. شاید بشه گفت از مزایای زندگی کردن با 3 داداش بود. به هر حال داداشا نمیان باهات خاله بازی کنن دیگه، باهات کشتی میگیرن، میبرنت فوتبال. برای همینم رفته رفته انجی تبدیل شد به یه دختر خیلی برونگرا، اهل تفریح، اهل گردش. یواش یواش که بزرگتر شد عاشق طبیعت شد، میرفت طبیعت گردی، میرفت کمپ. یه سری گروه ها بودن که یه سری آدما میمدن عضو میشدن، اینا دست جمعی میرفتن خارج از شهر کنار رودخونه که میرفتن کمپ میکردن، بساط کباب را مینداختن، میرفتن توی رودخونه شنا میکردن، یعنی دقیقاً داشتن آرزوهای منو زندگی میکردن. انجی هم توی این گروه ها عضو شده بود، با آدمای خیلی زیادی آشنا میشد. درسته موقتی بودن، بعد یه مدت مجبور میشد که ازشون خداحافظی کنه، ولی خب کلا طبیعت و اینجور چیزا رو خیلی دوست داشت. ولی خب این زندگی های موقتی خیلی طول نمیکشه. وقتی که انجی وارد دبیرستان میشه اون اتفاق قشنگه بالاخره میفته. باباش جک بازنشسته میشه، کاملا توی آیداهو مستقر میشن و بچه‌ها خیلی خوشحال بودن از اینکه دیگه میتونن اسم یه جا رو بذارن خونه. از اون موقع به بعد انجی دیگه توی دبیرستان با اعتماد به نفس میرفت دوست پیدا میکرد، حتی چند باری وارد رابطه شده بود، ولی خب از رابطه اومده بود بیرون و توی آیداهو هم تونسته بود این کمپا رو پیدا بکنه و با کسایی که اونجا توی کمپا بودن دوست بشه. این کمپا اعضای ثابتی نداشت، ورود واسه همه آزاد بود، همه میتونستن بیان. مثلا یه نفر میومد یه ماهی با اکیپ بود، بعد حالا مثلا بنا به هر دلیلی از اونجا میرفت، بعد مثلا میدیدی یه آدم تازه وارد اومد. با وجود اینکه انجی دختر با اعتماد به نفسی بود، ولی خب یه سری نقطه ضعف‌های درونی مثل همه ماها داشت. مثلا اینکه خب قدش خیلی بلند بود، هیکلش به نسبت دوستای دخترش خیلی درشت‌تر بود که خب از نظر من اتفاقا همونطور که توی عکس‌ها می‌بینید خیلی هم زیباست، هم چهره خیلی قشنگی داره. اصلا یه دونه عکس پیدا نمی‌کنید که انجی در حال خندیدن نباشه. ولی خب مثلا از یه موضوعی که خیلی خجالت میکشید سایز پاش بود. انجی سایز پاش 41 بود که اصلا به نظر من عجیب نیست، نمیدونم چرا واقعا ناراحت بوده از این بابت. به نسبت قد بلندی که داشته خب نبایدم ناراحت باشه دیگه. مثلا میرفت کفش بخره روش نمیشد بره 41 ور داره، میرفت مثلا 38 39 ور میداشت که یه وقت کسی اونجا نفهمه. حتی یعنی عذاب این کفش تنگو به جون میخرید
که کسی قضاوتش نکنه. دختره که سایز پاتون بزرگه، خواهش میکنم ناراحت نباشید. به هر حال شما خدا یه چیزی بهتون داده به اسم قد بلند که حداقل به من یکی نداده. یکی از این گروهایی که انجی پایه ثابتش بود و خیلی اعضای اون گروه رو دوست داشت و با همشون صمیمی بود، گروهی بود که اسم خودشونو گذاشته بودن موشای رودخونه، از بس که اینا یه سره توی رودخونه بودن، داشتن شنا می‌کردن. بعد تفریحاتشون یکم از دید خانواده‌ها، خب اینا همشون کم سن و سال بودن دیگه یه جورایی شور قضیه رو در آورده بود. مثلا میرفتن کمپ 3 روز میموندن. مثلا انجی که مامانش میگفت باید 6 هفته بعد از خونه باشی، یهو میدیدی شب نمیومد خونه، که خب این هر خانواده‌ای رو نگران میکنه. فرقی هم نمیکنه ایران باشی یا آمریکا باشی، به هر حال هر خونه‌ای قوانین خودش رو داره. به خاطر سبک خاص زندگی انجی که این مدلی بود و همش بیرون بود و شب نمی اومد و چند روز نمی اومد، یواش یواش توی خونه با مادرش به اختلاف خورد که متاسفانه یه بار یه دعوای خیلی شدیدی میکنن و انجی دیگه خسته میشه، یه سری لباس ور میداره، میره خونه یکی از دوستاش میمونه. چند روز بعدم میره توی یه کتاب فروشی، یکی از شعبه‌های بارنز اند نوبل که شاید اسمش رو شنیده باشید، کتاب فروشی‌های خیلی معروفیه. میره کار پیدا میکنه و با مامانش قهر بوده. کلا یعنی در واقع میشه گفت با خانواده کلا قهر میکنه. یه خونه واسه خودش میگیره و درخواست میده واسه 3 تا از کالج‌های خیلی معروف، چون که دیگه فارغ التحصیل هم شده بوده. ولی یه چیزی که خیلی ناراحتش میکرد این دوری از خانواده بود. انجی حقیقتاً فکر مستقل شدن خیلی وقت بود توی سرش بود، ولی هیچ وقت دوست نداشت با دعوا و ناراحتی از اون خونه بره. ولی خب شرایط متاسفانه همیشه بر وفق مراد ما پیش نمیره. مخصوصا اینکه نزدیکای کریسمس بود و انجی تولدش قشنگ 21 دسامبر بود دیگه، قشنگ کریسمس به دنیا آمده بود. هر سال اینا تولد انجی رو با کریسمس ادغام می‌کردن، یه تیر دونشون بود. بعد مامانه از اونجایی که میگم کلا خیلی دوست داشت حال بچه‌هاش خوب باشه، هر سال کریسمس بلا استثنا واسه همه بچه‌هاش گردنبندای دستساز درست می‌کرد، دستبندای دستساز درست می‌کرد و اونا تو کل مدت کریسمس این دستبندا و این گردنبندا رو به خودشون آویزون می‌کردن و خیلی توی کریسمس به همشون خوش می‌گذشت. انجی از تصور این که از این به بعد کریسمس و تولدش رو قراره تنها باشه واقعا داشت حالش بد میشد. یه 2 هفته‌ای از مستقل شدنش گذشته بود که بالاخره تصمیم گرفت که بره و یه سر به خانواده‌اش بزنه. وقتی که اولش رفت پیش مامانش، خب طبیعیه دیگه، مامانش شروع کرد داد زدن که تو چرا رفتی، تو ما رو ول کردی، با دعوا رفتی. همه یه جورایی اولش ناراحت بودن ازش، ولی خب مثل فیلم اندیا بعدش زدن زیر گریه و هم دیگه رو بغل کردن و خدا رو شکر با هم دیگه آشتی کردن. بعد جایی همه دیدن که چقدر انجی آینده نگره و دوست داره پیشرفت کنه که تصمیم گرفته بود به جز اینکه اجاره خونه‌ش رو خودش بده، هزینه یه کالجش رو هم 0 تا 100 خودش تامین کنه. برای همین هم به عنوان یه شغل پاره وقت دیگه، چون کار تو کتاب فروشی هم پاره وقت، به عنوان شغل پاره وقت دوم رفت و توی یه مغازه لوازم آرایشی فروشی که توی محلشون بود اونجا هم مشغول به کار شد. یعنی داشت 2 جا کار میکرد. انجی یه دختر 18 ساله بود با کلی آرزو، کلی هدف، منتظر جواب نامه کالجش بود که خب متاسفانه بدترین اتفاق ممکن واسش میفته و انجی روحش هم خبر نداشت که هیچ وقت قرار نیست رنگ کالج رو ببینه. تو 12 جون انجی میره طبق معمول به مامانش سر میزنه. مامانش یک کوچولو هنوز دلخور بوده از اینکه انجی از اون خونه رفته. انجی بعد از خونه مامانش میره به دوستاش سری میزنه، به همون بچهای موشای رودخونه. بعدم برمیگرده خونه. حالا نمیخوام کلیشه های پرونده های جنایی رو واسهتون تکرار کنم که انجی خیلی کارمند نمونه‌ای بود، 1 ساعت دیر کرد همه نگرانش شدن. دیدین دیگه تو همه پرونده ها تکرار میشه. ولی دروغ چرا؟ خب واقعیت همین بود. برای انجی هم همین بود. دیگه فکر کنید کسی که تو 18 سالگی داره 2 جای مختلف کار میکنه چقدر آدم مسئولیت پذیریه. برای همینم فردای اون روز که میبایست ساعت 11 صبح سر کارش حاضر میشد و حاضر نشد، همکاراش خیلی زود نگرانش شدن. همه شروع کردن زنگ زدن به خونش. چند بار زنگ زدن، دیدن جواب نمیده. برای همینم چند نفرشون بلند شدن و رفتن در خونه انجی. اولش این ور اون ور رو نگاه کردن، در زدن، یکی رفت پنجره اینوری رو نگاه کرد، اون یکی رفت پنجره اونوری رو نگاه کرد، دیدن هیچ خبری نیست. هی گفتن انجی انجی، ولی هیچ خبری نبود. که یکی از دوستاش میره جلوی در، دستگیری در هم توی تصادفی امتحانی اینجوری میچرخونه، میبینه که در بازه. بچه‌ها میرن داخل، این ور اون ور رو نگاه میکنن، تو آشپزخونه، توی سالن پذیرایی میبینن که خب خبری نیست.
میرن اتاق انجی رو بگردن که صحنه‌ای رو میبینن که هنوزه هر کدومشون که زنده باشه قطع به یقین نتونسته اون صحنه رو از ذهنش پاک کنه. انجی غرق در خون خودش افتاده بود توی اتاق خوابش. گلوشو بیخ تا بیخ بریده بودن، یعنی در حدی که سرش دیگه داشت از بدنش جدا میشد. کلی بهش چاقو زده بودن. بعد قشنگ پوزیشن جسدش جوری بود که میتونستی با یه نگاه بفهمی که قاتل قبل از اینکه به قتل برسونتش بهش تجاوز کرده، چون که تاپی که تنش بود رو زده بودن بالا، شلوارش رو هم تا پایینای پاش کشیده بودن پایین. همکارای انجی خیلی زود با پلیس تماس میگیرن. پلیسا وقتی میرسن اونجا متوجه یه نکته خیلی عجیبی میشن، اینکه اون کسی که این بلا رو سر انجی آورده هیچ ترسی نداشته که یه وقت پلیس پیداش کنه، چون کلی دی ان ای توی خونه جا گذاشته بود. از اسپرمی که بر اثر تجاوز توی بدن انجی جا گذاشته بود بگیم، تا یه سری مو و البته پوست قاتل که زیر ناخنای انجی بود که نشون میداد انجی حسابی با قاتل درگیر شده بوده. نمونه ها رو برداشتن، هرچی که توی خونه به درد میخورد، مدارک فیزیکی، همه رو برداشتن و با خودشون بردن. دی ان ای رو توی سیستم اطلاعاتی پلیس زدن، ولی هیچ فرد سابقه داری رو نتونستن پیدا کنن، که خب این نشون میده که به احتمال خیلی زیاد قاتل میدونسته که سابقه نداره و هیچ وقت قرار نیست دست پلیس بهش برسه. به هر حال اون موقع سال 1995 دی ان ای مثل الان نبود که بتونی یک کاری حالا انجام بدی. اگر سابقه دار نبودی دی ان ایت هیچ جوره توی سیستم پلیس پیدا نمیشد. از اونجایی که در خونه باز بود اینجور به نظر می رسید که شاید انجی قاتل رو میشناخته، خودش با میل خودش در رو باز کرده و قاتل رو راه داده و بعد قاتل اون بلا رو سرش آورده. یا فرضیه دوم این بود که شاید انجی مثلا دیر موقع رسیده خونه، مثلا خوابش گرفته، یادش رفته که در رو ببنده. به هر حال هر دو تا احتمال میتونست درست باشه. الان موقع تحقیق بود. پلیس میبایست همه آشناها و همه مظنونین احتمالی رو جمع میکرد، باشون صحبت میکرد، بازجویی میکرد و از همه مهمتر اون دی ان ای که پیدا کرده بودن و باشون مطابقت میداد. اون دی ان ای کامل بود، یعنی دی ان ای نبود که بگی نمیشه امتحانش کرد، نه، یه دی ان ای کامل بود که اگر الان تو 2025 این اتفاق افتاده بود خیلی راحت تر میتونستن صاحبش رو پیدا کنن. اول از همه رفتن و با خانواده انجی صحبت کردن که خب لازم به ذکر نیست دیگه، اون خانواده‌ای که نور چشمیشون رو از دست داده بودن الان چه حالی داشتن. و خب هیچ کس انگیزه واسه کشتن انجی حداقل از بین اعضای خانواده‌اش نداشت. اعضای خانواده به کنار، تمام فامیلا، دوستا، آشناها، همه واقعا از ته دل واسه انجی ناراحت بودن. از همشون بازجویی کردن، دی ان ای همشون رو گرفتن، ولی خب به جایی نرسیدن. دی ان ای با هیچ کس مطابقت نداشت. الان موقع این بود که برن توی گذشته انجی تحقیق کنن، ببینن که آیا استاکری داشته، یه عاشق پنهانی مثلا تو زندگیش بوده. برای همین تصمیم گرفتن که از دوست پسرهای سابق انجی بازجویی کنن. انجی کلا با 3 تا پسر بیشتر قرار نذاشته بوده، که خب یکیش مثلا سنش خیلی کم بوده، در حد حالا یه رابطه‌ای بوده که خیلی زودم تموم شده. هر 3 تاشون رو پیدا کردن، باهاشون صحبت کردن. اونا در کنار اینکه واقعا برای انجی ناراحت بودن، هر 3 تاشون گفتن که ما هیچ کدوم با دعوا و ناراحتی و خیانت از انجی جدا نشدیم. یه جوری بود که بعد از جدایی ما حتی با هم دوست مونده بودیم همچنان، که یکی از اون بچه‌ها حتی عضو همین اکیپ موشای رودخونه هم بود. ولی خب مهمترین مسئله دی ان ای بود که خب اون دی ان ای با هیچ کدوم از این پسرها مطابقت نداشت. الان موقع این بود که با مهمترین افراد این پرونده برن و صحبت کنن، یعنی اکیپ موشای رودخونه. این بچهای موشای رودخونه همونطور که گفتم، خب بعضیا میرفتن میومدن، خیلیاشون رو نتونستن پیدا کنن، ولی به تمام کسایی که تونستن دسترسی داشته باشن آوردنشون، بازجویی کردن، دی ان ای رو مطابقت دادن، ولی خب به جایی نرسید. چون از اونجایی که انگیزه قتل جنسی بوده، با خودشون گفتن که شاید یکی از بچهای اکیپ ازش مثلا درخواست دوستی کرده بوده، انجی دست رد به سینه‌اش زده، اون آدم انجی رو تعقیب کرده، مثلا میومده در خونش چکش میکرده تا موقع مناسب رو پیدا کنه و بره و این بلا رو سرش بیاره. ولی همونطور که گفتم حتی الامکان با هر کس تونستن صحبت کردن، ولی به جایی نرسیدن. 6 ماه از قتل انجی گذشت و پلیس هیچ چیز جدیدی نتونست پیدا کنه، که دیگه کرول مادر انجی ناامید شد از پلیس. تصمیم گرفت که خودش بره و واسه دخترش یه کاری بکنه.
اون سال کریسمس گذشت. بدترین کریسمس، غمگین‌ترین کریسمس، کریسمسی بود که برای اولین بار خانواده انجی رو کنار خودشون نداشتن. ولی خب از دید اونا انجی الان 19 ساله شده بود. مامانش رفت یه سری پوستر چاپ کرد. توی پوستر نوشته بود که هر کس بتونه کمک بکنه که ما بتونیم قاتل انجی رو پیدا کنیم $5000 بهش میدیم. که این $5000 بودجه دولت یا از طرف پلیس نبود. این رو خودشون میخواستن از جیب خودشون بدن. جدول زمانی پلیس حقیقتاً خیلی ناامید کننده بود. تنها چیزی که تونستن بگن اینه که قتل انجی بین ساعت 1:00 تا 11 ظهر اتفاق افتاده. خب واقعا خسته نباشید. معلومه که توی این بازه زمانی بوده. یعنی میتونسته 1 باشه، میتونسته 4 باشه، میتونسته 8 صبح باشه، میتونسته 10:30 صبح باشه. یعنی نیم ساعت قبل از اینکه دوستاش بیان. اصلا زمان دقیقی رو نتونستن بگن. به هر حال هرچی بوده توی همین بازه زمانی اتفاق افتاده بوده. وقتی به گوش پلیس میرسه که مادر انجی خودش رفته داره دنبال قاتل دخترش میگرده، حقیقتا خیلی واسهشون بد بود دیگه. یه جورایی افت داشت. میگفتن که الان همه میگیرن روی ما. همین هم شده بود. مردم خیلی داشتن از کرول حمایت میکردن. به پلیس میگفتن که شما بی‌عرضه‌اید، شما نمیتونید قاتل انجی رو پیدا کنید. واسه همینم پلیس تصمیم گرفت که خیلی سفت و سخت‌تر بررسی کنه تا بتونن بالاخره قاتل انجی رو پیدا بکنن. همون موقع ها بود که یه اتفاقی 600 کیلومتر اونورتر از خونه انجی میفته. یه پسری به اسم بنجامین هابز به یه دختری تجاوز میکنه و بعدم بهش چاقو میزنه. که خب اون دختر زنده میمونه با وجود اینکه خیلی حالش بد میشه، ولی خب خدا رو شکر زنده میمونه. حالا چیه این پسره واسه پلیس عجیب بود؟ اولا که بخوای در نظر بگیری فاصله مکانی خب خیلی زیاد بود. یعنی اگه یه قتل توی خونه کناری اتفاق افتاده بود اوکی. ولی این فاصله خیلی زیاد بود. ولی چیزی که توجه پلیس رو جلب کرد این بود که این بنجامین هابز یه زمانی عضو گروه موشهای رودخونه بوده. یکی از همون کسایی بوده که از گروه رفته بوده و نتونسته بودن بهش دسترسی داشته باشن. 2 اتفاق عجیب دیگه هم درباره بنجامین وجود داشت که توجه پلیس بهش جلب شد. یک این که دقیقاً همون بلایی که سر انجی اومده بود رو سر این دختر آورده بود. یعنی اول تجاوز و بعدم چاقو کشی. دوما این که 2 روز بعد از این که انجی به قتل میرسه این یهو باربندیرش رو جمع میکنه میره نوادا. که خب چرا باید انقدر سریع میرفت در صورتی که میدونست پلیس الان داره با تک به تک اعضای گروه موشهای رودخونه صحبت میکنه. برای همینم کلا از زیر دست پلیس انگار در رفته بود. الان توی نوادا بود و میبایست اگه میخوان باش صحبت کنن برن زندان نوادا، به خاطر که الان به خاطر بلایی که سر اون دختر آورده بود توی زندان بود. یه کاراگاه از سمت آیداهو میره زندان نوادا. اونجا با بنجامین شروع میکنه به صحبت. اولش بهش میگه که تو انجی رو میشناسی؟ میگه که نه من انجی نامی نمیشناسم. بعد عکسای انجی رو بهش نشون میده. یه نگاهی میکنه و میگه آره این دختر قد بلنده یه چند باری دیدمش توی اکیپ، ولی خب خیلی ارتباط خاصی باهاش نداشتم، چند بار فقط دیدمش. خیلی بازجویی از بنجامین خیلی باهاش سرد و خشک رفتار میکردن که بترسوننش که مقر بیاد بالاخره. ولی بنجامین خیلی خونسرد بود. انقدر خونسرد بود که مثلا یه جوری بود که میگفتی کار خودشه. این احتمالاً یه قاتل سریالیه، وحشی، خطرناکه. الانم داره از این که پلیسا رو بازی میده لذت میبره. یا مورد دوم این که خیلی از خودش مطمئن بوده که انقدر خونسرد بوده. به خاطر اینکه وقتی دیگه یکم زیادی تحت فشار میذارنش میگه که مگه شما نمیگید یه دی ان ای دارید؟ خب بیانید دی ان ای من با کمال میل دی ان ای امو در اختیارتون میذارم، مطابقت بدید ببینید آیا میخوره یا نه. برای همین هم دی ان ایش رو میگیرن، مطابقت میدن، میبینن که خب نه نمیخوره. برای همین هم انقدر خونسرد بود و با اعتماد به نفس نشسته بود و داشت جوابشون رو میداد، چون مطمئن بوده که کار خودش نیست. ولی از اونجایی که این بنجامین خیلی آدم مشکوکی بود، بعدمون اعمال وحشیانه رو سر یه دختر دیگه پیاده کرده بود، نمیتونستن بی خیالش بشن. همش داشتن به این فکر میکردن که شاید بنجامین هم حضور داشته توی اون صحنه، ولی خب یه همدستی هم شاید داشته و اون دی ان ای که ما پیدا کردیم متعلق به همدست بنجامینه. الان موقع این بود که دوباره برگردن سمت موشهای رودخونه باشون صحبت کنن، ولی این بار نه در مورد انجی بلکه در مورد بنجامین. از بچه‌ها دوباره بازجویی کردن، اسم بنجامین رو آوردن، بعضیا نمیشناختن، بعضیا میشناختن. یواش همینطور رفتن تا رسیدن به یکی از اعضای گروه به اسم کریستوفر تپ که کریستوفر 1 سال از انجی بزرگتر بود. اتفاقا تو یه دبیرستان درس خونده بودن. خیلی صمیمی نبودن ولی خب میشناختن همدیگه رو.
اما خب گذشته سیاه کریستوفر اینجا گریبانش رو بدجور گرفت. یعنی شاید ما بگیم گذشته آدم مهم نیست، ولی واسه یه پلیس اولین چیزی که مهمه گذشته توه. کریستوفر متاسفانه بچه خیلی دردسرسازی بود. اول دبیرستان کلا از دانشگاه چرا از مدرسه انداخته بودنش بیرون، رو آورده بود به مواد، همیشه خداهایی بود، مواد زده بود، مست بود، دزدی میکرد. خلاصه دیگه نگم براتون. وقتی که فهمیدن که با چه آدمی طرفن، گفتن که خب یه بنجامین نامی داشتیم که به یکی تجاوز کرد، چاقو کشی کرد، الان هم یه آدم دراگی جلومون نشسته، پس شاید این شخص همون نفر دومیه که دنبالشیم. کریستوفر رو میارن، باهاش صحبت میکنن، دی ان ایش رو میگیرن، سری میفرستن آزمایشگاه، ولی خب زمان میبره، یه چند هفته طول میکشه تا آزمایش ها بتونن انجام بشن. باهاش صحبت میکنن و یه جا بهش میگن که خب بنجامین رو میشناسی؟ میگه که آره دورا دور میشناسمش. که یهو بازجو یه کاره برمیگرده بهش میگه که ما احساس میکنیم که تو و بنجامین توی قتل انجی دست دارید. که انگار دست میذاره روی نقطه ضعف کریستوفر یهو عصبانی میشه، شروع میکنه به داد زدن که به چه حقی دارید به من تهمت میزنید؟ من دستم به اون دختر نخورده، شما حق اینو ندارید اینجوری بگید. خلاصه داد و فریاد میکنه. دیگه میبینن که آره یکم مثل که زیاده روی کردن، بهش اجازه میدن که بره. دفعه دوم که میاد این بار خب آرومتر بوده، ریلکس‌تر بوده. اینا هم تصمیم میگیرن که عصبانیش نکنن، خیلی نمه نمه برن جلو که شاید خودش بیاد و به میل خودش یه چیزی بگه. بهش میگن که ببین ما خیلی مطمئن نیستیم که حالا تو کاری باشی، ولی ما به بنجامین شک داریم، احساس میکنیم که بنجامین یک بلای سر انجی آورده. که کریس میگه که آره ممکنه که بنجی این کارو کرده باشه، ولی اینو هم اضافه میکنه که من مطمئن نیستم، صرفا به خاطر اینکه خب شنیدم یه کار مشابه انجام داده دارم میگم که شاید کار بنجامین باشه. بعد ازش میپرسن راستی خودتون شب حادثه کجا بودی؟ که کریستوفر یکم فکر میکنه و میگه که من اون شب با یه دختری قرار داشتم. زنگ میزنه، دختره میاد، دختره شهادت میده که آره دقیقاً فلان روز ما دوتا با هم دیگه قرار داشتیم. کریس خیلی آروم و ملایم خدافظی میکنه، داشته میرفته که یکی از کارگاه‌ها میره و بهش میگه که 2 روز دیگه واسه یه بار سوم دوباره بیا اینجا. که کریس خیلی اون لحظه حالش بد میشه، اضطراب میگیرتش، استرسی میشه، میگه که میام، ولی خب 2 روز میگذره و نمیاد. زنگ میزنن خونهش، مامانش تلفن رو جواب میده و میگه که کریس الان خونه نیست، رفته خارج از شهر یه کاری داره، در صورتی که خب کریستوفر بیکار بود، رفته واسه یه کاری. وقتی که برگشت بهش میگم که بیاد و یه سری بهتون بزنه. ولی خب الان کریستوفر نباید از شهر خارج میشد دیگه، میبایست میموند که هر موقع بهش احتیاج داشته باشن بتونن بهش دسترسی داشته باشن. برای همین هم حکم جلبش رو میگیرن و خیلی سری میرن بازداشتش میکنن. گذشته از اونا تناقضای زیادی توی رفتارهای کریس میدیدن. یه بار آروم بود، یه بار داد میزد، یه بار استرسی شده بود، یه بار میگفت کار بنجامینه. کلا رفتاراش خیلی مشکوک بود. این بار بازجوهای سختگیرتری رو میارن که از کریستوفر بازجویی کنن. بازجویی هایی که خیلی ساعتاش طولانی میشد، در حدی که وسطاش فقط یه قهوه میتونستن واسش بیارن. اصلا اجازه نمیدادن که یک لحظه بشینه سر جاش. همینطور ازش بازجویی میکردن. اینقدر باهاش صحبت میکنن که کریس بالاخره تصمیم میگیره که بی خیال همه چی بشه و اعتراف کنه. توی یکی از بازجویی ها میگه که آره من انجی رو به قتل رسوندم. جواب تست دی ان ای میاد و میبینن که خب با کریستوفر هماهنگی نداره. برای همین بهش میگن که تو برای چی داری به دروغ اعتراف میکنی؟ میگه که من دروغی نگفتم، من تنها اونجا نبودم، من بودم، بنجامین بود و یه پسر دیگه به اسم جرمی. کریستوفر جزئیات اون شب رو واسه بازجو تعریف کرد. گفتش که نیمه‌های شب رفتیم سر وقتش، من دستاشو گرفته بودم و بنجامین و جرمی به نوبت بهش تجاوز کردن. You were there, correct? Correct. You hold her down, okay, while she's being cut. این جرمیه رو هم میگردن خیلی راحت پیداش میکنن، دی ان ای اون رو هم میگیرن، ولی الان نه دی ان ای بنجامین، نه کریستوفر و نه جرمی هیچ کدوم با اون دی ان ای که پیدا کرده بودن مطابقت نداشت. پرونده خیلی پیچیده شده بود. الان یه نفر رو داشتن که یه اعتراف شسته رفته تحویل داده بود و 2 نفر دیگه که اعتراف نکرده بودن، ولی خب به خاطر حرفهای کریس اونا رو هم نگه داشته بودن، اما الان این دی ان ای با هیچ کدومشون نمیخوند. سال 1998 دادگاه کریس برگزار میشه. توی دادگاه یه سری مدارک رو ارائه میدن، از جمله فیلم‌های بازجویی و البته اون موهایی که توی خونه انجی پیدا کرده بودن.
که خب موها کاملا شبیه موهای کریستوفر بود. فیلم‌های بازجویی هم خب واضح نشون میداد که کریستوفر خودش چی کار کرده و با جزئیات این داستان رو تعریف کرد که واقعا اون لحظه چقدر سخت بوده واسه مادر انجی، واسه مادر هر شخصی که بشنوه که چه بلاهایی سر بچهش اومده. یه شاهد توی دادگاه حاضر میشه به اسم دستینی که این دستینی یکی از آشناهای کریس بود. گفتش که یه 2 شب بعد از این که اون بلا رو سر انجی میارن، من توی یه بار نشسته بودم که کریس هم با چند نفر دیگه یه میز اونورتر من نشسته بود که من با گوشای خودم شنیدم که داشت واسهشون تعریف میکرد که چجوری انجی رو به قتل رسونده. با ارائه شواهد و مدارک و با شهادت دستینی بالاخره رای رو به گناهکار بودن کریس میدن و کریس رو به 30 سال حبس محکومش میکنن. 20 سال به خاطر قتل، 10 سال هم به خاطر تجاوز. ولی کرول مادر انجی اصلاً از نتیجه رضایت نداشت. توی دادگاه در حالی حاضر شده بود که یه تیشرت تنش بود که عکس دخترش رو روی تیشرت چاپ کرده بود و بعد از اینکه قاضی رأی رو داد با ناراحتی گفتش که این رأی اصلاً عادلانه نیست. این آدم جون دختر منو گرفته و یه جورایی ما باید قانون چشم در برابر چشم رو انجام بدیم. حالا شاید یکم بی ربط بود ولی یعنی اینکه حالا که اون جون دختر منو گرفته ما هم باید جون اونو بگیریم. همونطور که دختر من اجازه زندگی کردن پیدا نکرد این اتفاق باید برای اینم بیفته. ولی خب نمیتونستن کاری کنن دیگه، حکم رو داده بودن و دادگاه تموم شد. اما هنوز یه گره دیگه مونده بود که باید باز میشد. اونم قضیه اون دی ان ای بود. اصلا برای همین هم بهش نه حبس ابد دادن نه حکم اعدام، به خاطر اینکه میگفتن خب یه شخص دیگه همون بیرون هست دیگه، باید اونم پیدا شه تا بتونیم رأی کلی رو بدیم دیگه. بنجامین و جرمی آزاد شدن. البته بنجامین بعد از اینکه از این قضیه قصر در رفت برش گردوندن زندان نوادا تا زندانش رو به خاطر اون بلایی که سر اون دختر بیچاره آورده بود بگذرونه. پرونده انجی نمیگم بسته شده بود ولی دیگه خیلی پیگیریش نمیکردن. میگفتن که آقا یه دادگاهی ما برگزار کردیم و کریس هم الان زندانه و خب دیگه کاری که باید میکردیم و کردیم. ولی کرول میگفتش که به هیچ عنوان من راضی نیستم از این نتیجه. هنوز یه نفر اون بیرونه. آقا جان ما نمیدونیم اون دی ان ای مال کیه. بگردید صاحب اون دی ان ای رو پیدا کنید. ولی خب پلیس کار خاصی انجام نمیداد که دیگه کرول خودش تصمیم گرفت که کارو دست بگیره. هر روز بلند میشد میرفت در ایستگاه پلیس. اینقدر اونجا رفت و اومد که دیگه از در جلویی راش نمیدادن. مجبور میشد از در پشتی بیاد. اسم در پشتیه رو گذاشته بودن کرولز دور، یعنی در کرول. اینقدر که از این در رفت و آمد میکرد دیگه اونجا همه میشناختنش. نمیگم میرفت التماس میکرد ها، ولی به هر شکلی که بود سعی میکرد که کمک بگیره. ولی خب کسی اونجا نبود که بهش کمک کنه که دیگه تصمیم میگیره مثل یه ننسی درو به عنوان یه مامان 50 ساله خودش یه کارگاه بشه و بره و واسه دخترش تحقیق کنه. رفت اول کار یه دونه کامپیوتر خرید، شروع کرد به جستجو. از گوگل گردی بگیر تا بره مثلا با وکیلای مختلف صحبت بکنه، با کارگاه‌های مختلف صحبت بکنه. دید اینا فایده نداره. تصمیم گرفت که تحقیقات میدانیش رو شروع کنه. باورتون نمیشه کرول میرفت توی محله‌های خطرناک دنبال دزدا و قاتلا. یعنی این زن واقعا شیرزن بود. اصلا از هیچ کس نمیترسید. انقدر توی این محله‌ها رفت و آمد کرد که یه بار 4-5 نفر خفتش کردن یه گوشه، یکیشون یه اسلحه گذاشت روی پیشونیشو، گفت دست از سر ماها بردار، چی کار داری بین ما؟ اونا فکر میکردن کرول جاسوسه، داره مثلا جاسوسی اینا رو میکنه، چون اونا یه مش قاتل و مواد فروش بودن. ولی کرول اصلا نترسید. گفتش که من کاری به شما ندارم، من فقط دارم دنبال قاتل دخترم میگردم. از اون ور کریس بعد یه مدت درخواست تجدید نظر توی حکمش رو میده که خب درخواستش رو رد میکنن. ولی ناامید نمیشد و هر چند وقت یه بار این درخواست رو میفرستاد. تا سال 2001 دادگاه استیناف آیداهو اعلام میکنه که یه سری شکاف‌ها توی این پرونده وجود داره. میگفتن که موقعی که کریستوفر رو دستگیرش کردن حقوق میرانداش رو درست حسابی بهش نگفتن. همون که میگه وکیل میتونی اختیار کنی و هرچی بگی علیهت استفاده میشه و یعنی میگفتن که کریس بهش نگفتن که میتونی از روز اول سکوت کنی و وکیلت به جات صحبت کنه. خب توی فیلم ها هم دیدیم دیگه، مثلا توی 21 جامپ استریت اگه دیده باشید اون دوتا اسکل که بلد نبودن حقوق میراندا رو بگن، فقط به خاطر اینکه نتونسته بودن بگنش موافقشون توبیخشون میکنه. یعنی انقدر این حقوق مهمه. You have the right to remain an attorney. Did you say that you have the right to be an attorney? You do have the right to be an attorney if you want to.
من خودم توی یه پرونده دیدم که یه قاتل سریالی کلی کار انجام داده بود، با جزئیات اومد اعتراف کرد، بعد وکیلش تونست ثابت کنه که حقوق میرانداش رو واسش نخونده بودن. به راحتی تمام فیلمای بازجوییش رو پاک کردن. البته دوباره بعدها دستگیرش کردن، ولی تا مدت‌ها این آدم آزاد بود. حالا واسه کریس تشخیص دادن که خب این نخونده شدن حقوق میراندا خیلی حالا ضرر خاصی نزده. به هر حال کریس از یه جایی به بعد وکیل داشته. اینجور هم نبوده که حالا بگی از روز اول ما اجازه ندادیم وکیل داشته باشه. واسه همین هیچ اتفاقی نیفتاد. کریس بیخیال نمیشه و نامه زدن رو شروع میکنه، نه فقط واسه یه دادگاه، بلکه واسه خیلی از کسایی که ممکن بود بهش کمک کنن. که یکی از این جاهایی که بهشون نامه میزنه یه پروژه‌ای بوده به اسم پروژه بیگناهی آیداهو. این پروژه کارش بررسی پرونده هایی بود که یه سری اشخاص به ناحق افتاده بودن زندان. اتفاقا خیلی از پرونده ها هم تونسته بودن حل کنن. یه سری افرادی که اشتباه جای یه قاتل دیگه افتاده بودن زندان رو تونسته بودن آزاد کنن. وقتی کریس بهشون نامه نوشت فوراً بهش جواب دادن و گفتن که ما 100% واسه پیگیری میکنیم. این پروژه بیگناهی آیداهو اولین کاری که در رابطه با کریس انجام میدن اینه که از دادگاه میخوان اون موهایی که پیدا کردن و بیان بفرستن آزمایشگاه. صرفا فقط نیارن توی دادگاه نشون بدن بگن ببینید مشکیه و فرفریه پس مال کریسه. نه، ببرن از نظر دی ان ای امتحان بکنن. که خب اونا حرفشون رو گوش میدن، موها رو میفرستن آزمایشگاه، ولی میبینن که نه تنها با موهای کریس مطابقت نداره و متعلق به کریس نیست، بلکه کاملا با اون دی ان ای که پیدا کرده بودن مطابقت داره. یعنی اسپرم، یعنی پوستی که زیر ناخونه انجی بود و این مو هر ستاش متعلق به یه شخص خاص بود. این پروژه بیگناهی با اینکه داشتن واسه کریس خیلی پیگیری میکردن ولی خیلی سرشون هم شلوغ بود. تا اون لحظه تونسته بودن 4000 تا پرونده رو دست بگیرن که از توی این 4000 تا پرونده تونسته بودن 400 تاش رو حل بکنن. یعنی تونسته بودن 400 تا زندانی بیگناه رو آزاد کنن که از بین این 400 تا 70 نفرشون آدمایی بودن که رنگین پوست بودن، یعنی سرخ پوست بودن، سیاه پوست بودن، که متاسفانه یه واقعیت و نمیشه منکرش شد که بیشتر وقتها این افرادن که مورد ظلم قرار میگیرن. متاسفانه خیلی جاها من تو خیلی پرونده ها دیدم که مثلا بین یه سفید پوست و یه سیاه پوست اون سفید پوسته خیلی بیشتر حمایت شده که این واقعا خیلی مسخره است. خیلی وقتها واقعا خیلی از قتلا رو به اشتباه گردن سیاه پوستا انداختن. واقعا من نمیفهمم آخه یه رنگ پوست چه تأثیری داره توی این که ما بگیم خب اینا با ما فرق دارن. یعنی چی؟ مگه مثلا کسی که چشماش سبزه با من فرق میکنه؟ هیچ فرقی نمیکنن به خدا. ما هممون آدمیم، هممون یه جوریم. بعد از اینکه میفهمن این موها متعلق به کریس نیست، همین پروژه بیگناهی یه درخواست دیگه به دادگاه میدن. این که بیاید کل وسایل اتاق انجی رو همه‌شو ازش تست بگیرید. مثلا عروسکایی که تو اتاقش بوده، لباساش، همه وسایل رو تختیش، که خب تا الان هم دیگه مثلا دیگه وارد سال 2001 شدیم الان، خب دی ان ای خیلی پیشرفت کرده بود. اگر چیزی روی اونا پیدا می‌کردن شاید میتونست خیلی بهشون کمک بکنه. از یه طرف دیگه میگفتن اگه میگید کریس قاتله، اوکی، تجاوز نکرده، اسپرمی جا نذاشته، با انجی درگیر نشده، پوستش زیر ناخنش نموده. آقا حداقل به یه چیزی دست زده، به دستگیره درک دست زده. مگه میشه این روح رفته باشه توی اون خونه؟ به هر حال دی ان ای کریس باید یه جای این خونه باشه دیگه. کلی سال میگذره، این پروژه همچنان درگیر پرونده کریس بودن و سعی می‌کردن بهش کمک بکنن. تمام دی ان ای ها رو از توی خونه انجی جمع کردن، فرستادن آزمایشگاه که هیچ کدوم با دی ان ای کریس مطابقت نداشت. دیگه الان وارد سال 2012 میشیم، در حالی که کریس کلی سال توی زندان مونده، داره واسه آزادیش میجنگه. از اون طرف هم کرول همچنان داره واسه دخترش پیگیری میکنه. کرول تا اون لحظه با اطمینان تمام میگفتش که خب خوبه، یکی از قاتلای دخترم الان توی زندانه و من به هر شکلی که هست دومیه رو هم میگردم و پیدا میکنم. تا اینکه یه روز یه بسته میاد در خونه کرول. وقتی که در جعبه رو باز میکنه میبینه یه عالمه از این نوارای VSH توشه. هم نوارای قدیمی بودن، بخاطر اینکه الان تو 2012 بودیم دیگه، یعنی دیگه CD و اینا استفاده میشد. کرول خیلی تعجب میکنه که اینا چی ان. بعد میفهمه که یه خبرنگار تونسته این ویدیوها رو واسش گیر بیاره و بفرسته. شاید باورتون نشه، اونا فیلم‌های بازجویی کریس بود، بدون اینکه کات شده باشن. یعنی ویدیوهای خام 60 ساعت ویدیو بود که کرول نشست
دونه به دونش رو فریم به فریم با جزئیات نگاه کرد و متوجه شد که هیچ کدوم از اعترافهای کریس واقعیت نداشته، چون اصلا داستان اون بازجویی ها این شکلی نبوده. خبرنگار خودش نشسته بود این فیلم ها رو نگاه کرده بود. بعد تو روی اون جعبه‌ای هم که واسه کرول فرستاده بود یه نامه گذاشته بود، نوشته بود که من همه این فیلم ها رو دیدم، خیلی واسم مشکوکن، ازت میخوام که تو هم اینا رو ببینی و ببینی که نظرت چیه. توی فیلم‌های بازجویی کریس 20 سالش بود، پر از استرس و اضطراب، یعنی ترس از توی چشماش مشخص بود. با اینکه قطعا خب کیفیت ویدیو حالا خیلی فول اچ دی نبوده، ولی میتونستی ترس رو توی وجودش ببینی. از شروع ویدیوها کریس مرتب اصرار میکنه که بیگناهه. هر چی بهش میگن که آره مثلا تو کاری کردی و فلان، گردن نمیگیره. مصرانه میگه که بیگناهه. ولی هرچی ویدیو جلوتر میره انگار کریس خسته و خسته و خسته تر میشه تا یه جایی میرسه و دیگه قبول میکنه که گناهکاره. و تا آخر ویدیوها میگه که آره من گناهکارم، من انجی رو کشتم، من اون بلا رو سرش آوردم. موضوع عجیب‌تر این که توی هیچ کدوم از بازجویی‌ها وکیل کریس حضور نداره. برای همین هم میگفتن که خب حقوق میرانداش رو درست واسش نگفتن. ولی یه چیز دیگه ای که کرول متوجه میشه اینه که کریس وکیل داره، یه وکیل تسخیری داره، ولی وکیلش توی یه اتاق دیگه است، چون یه جاهایی هم نشون میدن که دارن با وکیلش صحبت میکنن، ولی توی یه اتاق دیگه وکیل باید کنار موکلش بشینه. ولی واسه کریس اینطور نبود. تو اون اتاقی که وکیل نشسته بود یه دونه دکمه بود، بعد از توی اون شیشه میتونست کریس رو ببینه، صداش رو هم بشنوه. یعنی منظور اینه که وکیل رو گذاشته بودن توی اتاق نظارت. بعد بهش میگفتن که بشین حرفای کریس رو گوش کن، هر جاش احساس میکنی عجیب غریبه این دکمه رو بزن که ما مثلا پیگیری کنیم. اصلا یه جوری بود که انگار وکیله با خودشون بود، انگار همکار خودشون بود. اون وکیله میتونست هر جا که احساس میکنه که به کریس دارن فشار میارن دکمه رو بزنه، ولی حتی یه بارم دکمه رو نمیزنه. تایم کل ویدیوها یه چیزی هولوش 58 الی 60 ساعت بود که خب یه چیزی که باید بهتون بگم اینه که واسه پرونده های قتل اگه بخوای از یه نفر فشرده بازجویی کنی میتونی، یعنی اجازه داری که 16 ساعت پشت سر هم به خاطر اینکه تحت فشار قرارش بدی و صحبت بکنه از متهم بازجویی کنی، نه 60 ساعت. کرول یادش افتاد که توی دادگاه از کل این 60 ساعت شاید 20 دقیقه شاید 1 ساعتش رو توی دادگاه نشون دادن. داشت به این فکر میکرد که چه جزئیاتی رو که توی دادگاه اصلا بهش اشاره نکردن. قشنگ مثل این بعضی از کلیپایی هستن که یکی داره صحبت میکنه بعد میان یه تیکشو برش میزنن. یه جا مثلا خانم شقایق دهقان داشت درباره یکی از فیلماش صحبت میکرد، گفتش که مثلا من شقایق دهقان که معتادم، داشت درباره یکی از فیلماش صحبت میکرد. بعد اومده بودن اینو برش زده بودن گوشه بودن اعتیاد شقایق دهقان. اینم قشنگ همین طوری بود، قشنگ هر جاش رو که میخواستن استفاده کنن برش زده بودن و توی دادگاه آورده بودن نشون داده بودن. هر جا که نشون میداد کریس داره اعتراف میکنه، کریس قاتله، داره مثلا جزئیات رو میگه، فقط همونا رو نشون داده بودن. توی یکی از این بازجویی ها میان دستگاه دروغ سنج میارن، به کریس میگن که میخوایم ازت تست دروغ سنج بگیریم، اینم بهت بگیم که دستگاه ما خیلی دقیقه، امکان خطاش 0. بعد این دستگاه هم دیدید کاربردش چجوریه دیگه، کاربرد نه کار کرد. میدونید که کار کردش چجوریه دیگه، مثلا تو اگه ضربان قلبت بره بالا، استرس بگیری، بترسی، مردمه که چشت مثلا گشاد بشه، این واکنش نشون میده که اصلا الان دیگه به این نتیجه رسیدن که این دستگاه اصلا سندیت نداره و دیگه خیلی وقته که اصلا ازش استفاده نمیکنن. تو خیلی از پرونده هم دیدیم که خب خطا زیاد داشته. 3 تا نتیجه میتونه این دستگاه ها بده، یکیش این که طرفدار راست میگه، یکیش این که طرفدار دروغ میگه، یکیش هم میشه نامشخص یا اینکانکلوسیو. واسه کریس هر بار اینکانکلوسیو میشده به خاطر اینکه انقدر استرس داشته و ضربان قلبش بالا بوده که دستگاه اصلا نمیتونسته جواب درستی بده. بعد جالبه که هر بار که ازش تست میگرفتن سرجم 7 بار ازش تست گرفتن. هر بار که داشتن تست رو میگرفتن عکسای جسد انجی رو بهش نشون میدادن، همزمان عکس رو گرفته بودن و داشتن ازش تست میگرفتن. این کارشون از یه جهت دیگه هم کاملا غلط بود. دیگه ما تا الان فهمیدیم کلا مجرمای آمریکایی خیلی علاقه دارن یه قتل رو گردن بگیرن. برای همین تو جایی مثل آمریکا این کار اشتباه محضه. تو داری اطلاعات خیلی خیلی جزئی پرونده رو به خورد متهم میدی. یعنی اگر مثلا کریس یه آدم بیماری بود که دوست داشت قتل رو گردن بگیره، به راحتی با عکسایی که نشونش میدادن میتونست الکی قتل رو گردن بگیره که خب البته تهش هم گردن گرفت، منتها نه اینکه الکی و از روی لذت یا واسه نشون دادن خودش.
بلکه به خاطر اینکه تحت فشار بود. دادستان توی دادگاه گفته بود که کریس دقیقاً میدونسته که انجی چه لباسی تنش بوده، پس این نشون میده که واقعاً اونجا بوده. اینکه توی اتاق خواب کشتتش، قشنگ فلان گوشه اتاق کشتتش. در صورتی که کرول الان داشت نگاه میکرد میدید که تمام این حرفا رو خودشون تو دهنش گذاشته بودن. مثلا اینکه از بازجوها گفته بود که آره مثلا حالا جای ذکر نشده که دقیقاً تاپ انجی چه رنگی بوده، ولی به فرض مثال آره مثلا تاپ صورتی انجی که توی تنش بوده رو زده بودن بالا، تو زده بودی دیگه آره. یا مثلا یه جا داره صحبت میکنه کریس میگه که آره من توی پذیرایی به قتلش رسوندم، بعد یکی از بازجوها میگه که نه تو اتاق خواب بود، بعد میگه که آره من توی اتاق خواب به قتلش رسوندم. در صورتی که تا قبل از اینکه عکس‌ها رو نشون بدن اصلا کریس نمیدونسته که انجی چی پوشیده بوده. هی هم که ازش سوال میکردن اصلا نمیدونسته، حتی با اینکه اعتراف کرده بوده ولی خب بعدش بوده که ازش تست دروغ سنجی گرفتن. اون لحظه هم نمیدونسته که لباس انجی چه رنگی بوده، تا اینکه خود بازجوی میاد هم بهش عکس نشون میده هم میگه آره تاپ صورتیشو فلان، که دیگه از اون موقع به بعد بوده که توی بازجویی ها هی کریس میگفته آره تاپ صورتی. یکی از بازجوها که قشنگ نشسته بود سناریو درست کرده بود و همینطور هی میذاشت توی دهن کریس آره تو رفتی درو وا کردی، در باز بود، رفتی داخل، بعدش رفتی سراغش توی اتاق، بعدش رفتی فلان کردی، بعدش رفتی بهان، که مثل توتی هم کریس تمام حرفای این بازجو رو هی مرتب تکرار میکرد. Come on, man. I mean, you're the heat of the moment. She's putting up the fight. You know, you're caught. You're right there in the... بعد اومده بودن توی دادگاه فقط حرفهایی که کریس تکرار کرده بود رو گذاشته بودن. اینکه چیا گذاشته بودن تو دهنش رو اصلا نشون ندادن. یه جا یکیشون میگه که آره وقتی داشتید بهش تجاوز میکردید تو دستاشو گرفته بودی دیگه، بعد بنجامین داشت بهش تجاوز میکرد دیگه. بعد کریس میگه که آها آره الان یادم اومد من دستاشو گرفته بودم، بنجامین داشت بهش تجاوز میکرد. بعد اومده بودن همین تیکر رو گذاشته بودن توی دادگاه. فیلمای دادگاه هم نشون میداد که خب کریس وقتی داره اعتراف میکنه یه جاهایی هم میگفت آره یادم نمیاد نمیدونم فلان، بعد خودش اضافه میکرد به خاطر اینکه مست بودم، به خاطر اینکه مثلا های بودم، خیلی مواد زده بودم فلان. در صورتی که توی ویدیوهای اصلی یکی از بازجوها بهش گفته بود آره تو کشتیش، تو تجاوز کردی فلان، ولی خب چون مست بودی، چون مواد زده بودی الان یادت نمیاد. بعد کریس هم گفته بود آره من یه چیزا یادم نمیاد چون مست بودم، چون مواد زده بودم. بعد اسم جرمی و اسم بنیامین رو هم خود پلیسا هی تو دهن کریس میذاشتن. بعد الان که کرول داشت این ویدیوها رو میدید با خودش گفت که خب اون دی ان ای به این دوتا پسر نخورد، یعنی به بنجامین و جرمی نخورد. چرا پلیسا الان دارن تو اتاق بازجویی با اطمینان میگن که آره این دوتا هم بودن؟ پس وقتی که پلیسا انقدر راحت میتونن دروغ بگن، اسم این دوتا رو بیارن، پس مابقی حرفاشون هم میتونه دروغ باشه. خلاصه سرتون رو درد نیارم، توی این 60 ساعت کریس 7-8 دفعه جزئیات رو عوض کرد. یه بار گفت توی اتاق کشتم، یه بار گفت پذیرایی، یه بار گفت تاپش سفید بود، تاپش صورتی بود. انقدر عوض کرد تا آخرین ورژن که ورژن مورد علاقه بازجوها بود رو تونستن بگیرن و همونو کات بزنن و توی دادگاه به نمایش بذارن. در کنار پروژه بیگناهی یه سری افراد هم بودن، یه سری کارآگاه‌های خصوصی که داشتن روی مبحثشون اتاق‌های بازجویی و نمیدونم اعترافات دروغین و اینجور چیزا بود. یعنی مثلا متخصص زبان بدن بودن، میتونستن تشخیص بدن که کی داره راست میگه کی داره دروغ میگه. میومدی جلوی یکیشون مثلا یه فیلم بازجویی میذاشتی، الان توی یوتیوب هم داریم زبان بدن، برید سرچ کنید میاد. مثلا یه ویدیو جلوشون میذاری از اعترافات یه قاتل، اون شخص به خاطر تخصصی که داره میاد نگاه میکنه، به تو میتونه بگه که این آدم یا تحت فشار داره حرف میزنه، تو اون لحظه که داره این حرفا رو میزنه چه حالی داره. یکی از این اشخاص یه آقایی بود که استاد دانشگاه بود و کرول تونسته بود از طریق سرچایی که کرده بود پیداش بکنه. دیگه الان سال 2013 شده بود. کرول این فیلم‌ها رو میبره به این آقا نشون میده و این آقا هم تصمیم میگیره که به کرول کمک بکنه. یه اتفاق جالب و خیلی تصادفی این بود که اون استاد دانشگاه خودش از سال قبل داشته با کمک پروژه بیگناهی روی پرونده کریس اصلا کار میکرده. وقتی کرول میاد سراغش این فیلم ها رو بهش نشون میده خیلی خوشحال میشه از این که الان دیگه راحت تر میتونه به کریس کمک بکنه، هم به کریس هم به کرول. اون متخصص میشینه تمام این ویدیوها رو نگاه میکنه و به کرول خبر میده که تمام این اعترافات دروغه، تمامش تحت فشاره، تمامش ساختگیه. و دلیل اینکه کریس زیر بار میره که این حرفایی که آماده تو دهنش گذاشتن رو بیاد بگه اینه که میدونسته اگه خودش جلو اعتراف کنه و گردن بگیره از جرمش کم میشه و حداقل اعدام نمیشه یا حبس ابد نمیگیره. از جایی هم که خب از نظر روحی روانی خیلی به هم ریخته بوده، تحت فشار بوده، تصمیم میگیره که بیاد و اعتراف کنه که دیگه دست از سرش بردارن و حداقل یه 20 سال بره زندان و بعد بیاد بیرون. جالبه که جواب تست های دروغ سنج کریس هر بار یه چیزی در اومده.
یه بار مثلا گفتن که راست میگه، یه بار گفتن دروغ میگه، یه بار همون اینکانکلوسیو بوده. ولی بازجوها هر بار میگفتن که ببین داره میگه که تو دروغ میگی، ما دستگاهمون اصلا ردخور نداره، ما دستگاهمون خیلی دقیقه. پس حالا که داری دروغ میگی، دروغ سنج توی دادگاه ما میتونیم بیاریمش، در حالی که دروغ سنج اصلا تو دادگاه سندیت نداره. دروغ سنج رو میاریم تو دادگاه و ثابت میکنیم که تو داری دروغ میگی. وقتی هم که ما ثابت کنیم تو دروغ میگی، حکمت اعدامه. پس خودت بیا اعتراف کن، گردن بگیر که اعدام نشی. بالاخره سال 2014 بعد از جمع‌بندی تمام چیزایی که پروژه بیگناهی پیدا کرده بود، همراه با وکلای کریس میان و یه بیانیه عمومی میدن، اعلام میکنن که توی این پرونده کلی چاله چوله وجود داره. طبق چیزی که ما فهمیدیم، اعترافات کریس تحت فشار و بالاجبار انجام شده. یه روزم کرول براشون نامه مینویسه و بهشون میگه که خواهش میکنم کمک کنید، نه فقط به من بلکه به کریس، به خاطر اینکه من الان دیگه مطمئنم که یه فرد بیگناه رو انداختن زندان و من دوست دارم در کنار اینکه قاتل اصلی پیدا میشه، کریس رو هم از زندان آزادش بکنن. یعنی فکر کنید الان مادر قربانی داشت واسه کسی که به اتهام قتل دخترش انداخته بودنش زندان هم تلاش میکرد که اون رو هم بیاره از زندان بیرون. میان یه وکیل خیلی کارکشته به اسم آقای جان تامس رو میذارن مسئول پرونده کریس. دیگه مثل اون وکیل به درد نخور نبود که نشسته بود توی اتاق و بهش گفتن دکمه میتونی بزنی، اصلا این خیالش نبود. این جان تامس یکی از اون وکیلای خیلی خیلی پیگیر بود. اینم عضو گروه پروژه بیگناهی بود و اصلا تخصصش همین بود که آدمای بیگناه رو از زندان آزاد بکنه. این جان تامس اومد درباره اون وکیله که چند سال پیش، همون وکیلی که میگم، اومد تحقیق کرد ببینه اون تو اون مدت چه کارا کرده واسه کریس. فهمید که اولا هیچ کاری واسه این بچه نکرده، دوم اینکه هیچ وقت دخالتی توی کار بازجوها نکرده. چون وکیلا خیلی راحت میتونن، دیدین دیگه توی فیلم‌ها میتونن بیان میگن که موکل من الان میخواد سکوت کنه دیگه، نمیخواد ادامه بده. ولی این وکیله قشنگ همینطوری دست به سینه نشسته بود، هیچ کاری هم نکرده بود. توی دادگاه هم بوده، فیلم‌ها رو دیده، ولی اصلا نیومده بگه که این فیلم‌ها کات خورده. آقا من اصلیشو، لایوش رو اصلا دیدم از نزدیک. هیچ وقت نیومده کاری بکنه. والا همینه که الان این وکیلای تسخیری بیچارا اسمشون بد در میره. بابا خیلیاشون هم هستن که واقعا از جون و دل مایه میذارن، ولی به خاطر امثال این وکیل خیلی‌ها میگن آقا اینا به درد نمیخورن، اینا که برای ما پیگیری نمیکنن. الان دیگه سال 2014 و دی ان ای حسابی پیشرفت کرده، در حدی که مثل توی خیلی پرونده ها، مثل پرونده تری رسمیوسن واسهتون کامل توضیحش دادم که یه دی ان ای رو وارد سیستم میکنن. حالا شاید اون فرد سابقه دار نباشه، ولی میان شاخه های دی ان ای که نزدیکشه و شبیهشه رو پیدا میکنن، بعد میرن سراغ اون افراد ببینن با این نسبتی داره، بعد از بین اونا باز دوباره میرن سراغ این شاخه میشه. خیلی کلا علمش خیلی قشنگ و جالبه. خلاصه الان میان از همین پیشرفتی که کرده بودن توی دی ان ای استفاده میکنن برای همون دی ان ای که توی اتاق انجی پیدا کرده بودن که یه مورد نزدیک بهش پیدا میکنن. میرن سراغ این شخص، میگن که دی ان ایت رو بده، ما میخوایم مطابقت بدیم. حالا من نمیدونم ضربتی ریخته بودن توی خونش، قپونی ریخته بودن، نمیدونم، یه جوری بوده که در و همسایه و دوست و آشنا همه میشنون، میفهمن که آی برای قتل یه دختر اومدن سراغ فلانی. این بیچاره 33 روز بعد وای میستادن تا جواب دی ان ایش بیاد. تو اون 33 روز یعنی قشنگ زندگیش به فنا میره. همه هی بهش میگفتن که تو قاتلی، تو متجاوزی. زنش داشت مثلا بهش میگفت که وای من نمیبخشمت، تو همچین گذشته‌ای داشتی، من تو رو نمیبخشمت. خلاصه زندگی بدبخت و خراب میکنن. تهش هم میبینن که نه، دی ان ای نمیخوره به دی ان ای. اینجور هم نیست که بگی فامیل درجه یکش باشه، میتونن مثلا یه فامیل مشترک داشته باشن، نواده های فلانی باشن صرفا. یعنی اینجور هم نیست که بگی این طرف برادرشه. تو سال 2016 جان تامس و وکلاش، همکاراش میرن پیش دادستان شهر رو بهش اعتراض میکنن. میگن که ما کلی مدرک داریم، منظورشون همون فیلم‌های VHS بود، ما کلی مدرک داریم، میدونیم که اعترافات تحت فشار و بالاجبار بوده و الان میبایست دوباره پرونده باز بشه و رسیدگی بشه بهش. اون دختری بود که گفتم اومد شهادت داد توی دادگاه، اسمش دستینی بود. گفت من شنیدم که کریس داشته میگفته انجی رو کشته. راجع به اون یه چیزی رو نگفتم که الان باید بگم. اون دختر معتاد بود، از اون معتادایی که هیچ وقت نمیتونستی سوبر پیداش کنی. سوبر میگن دیگه، این جوونا میگن سوبر. نمیتونستی هیچ وقت تو حالت عادی پیداش کنی، همیشه یه خدا مواد زده بود. سال 2014 میگرده کرول رو پیدا میکنه، به خاطر اینکه عذاب وجدان شدیدی داشته. کرول رو پیدا میکنه، میاد در خونه کرول رو بهش میگه که من دروغ گفتم.
من سر مواد با کریس به مشکل خورده بودم، پولی مثلا بهش بدهکار بوده یا ازش طلبکار بوده نمیدونم، ولی آره من با کریس مشکل داشتم، برای همین هم اومدم اون حرف رو زدم. در واقع کریس اون شب توی بار داشته به دوستاش میگفته راستی بچه‌ها انجی رو کشتن، ولی من همین که هایی بودم، همین که ازش کینه به دل داشتم، برای همین هم اومدم این حرف رو زدم. ولی خب دستینی یه حرف جالبی هم به کرول زد، گفتش که من قبل اینکه بیام تو دادگاه یه سری از افسرهای پلیس منو بردن توی اتاق و با هم دیالوگامو تمرین کردن که دقیقاً من باید اونجا چی بگم. و حالا اینکه مثلا میگفت آره من اومدم اینجوری گفتم و فلان، ایورم میگفت من مجبور بودم، من پلیس با مواد گرفته بودم، بهم میگفتن که اگه میخوای مثلا این جرمت رو در نظر نگیریم باید بیای و شهادت بدی و من مجبور شدم که این کارو کنم. کریس توی اعترافاتش گفته بود که من ساعت 1 قشنگ فیکس راست ساعت 1 انجی رو کشتم، ولی الان که دیگه پرونده رو دوباره داشتن با تکنولوژی جدید بررسی میکردن فهمیدن که انجی ساعت 12:30 شب پیش دوستاش بوده. امکان نداشته در عرض نیم ساعت مثلا قبل اینکه برسه خونه، اصلا نیم ساعت فقط تا خونهش راه بوده، امکان نداشته تا ساعت 1 به قتل رسیده باشه. از اونجایی که اون شب انجی یه مقداری مشروب خورده بوده، وقتی رسیده خونه یه مقداری مست بوده و خب دستشویی داشته، جیش هم داشته، نرفته دستشویی، میره میخوابه. بعد وقتی که جسد رو پیدا میکنن به خاطر حجم ادراری که هنوز توی مستانش مونده بوده نشون میداد که مدت خیلی زیادی رو اصلا خواب بوده، که این جای ذکر نشده. حدس من احساس میکنم که شاید مثلا حالا جلوتر میفهمیم، ولی شاید از روی مستی در خونش رو باز گذاشته بوده. پس یعنی اینکه ساعت 1 به دست کریس کشته شده بوده هم دروغی بیش نبوده. مارس 2017 دادستان بالاخره با پروژه بیگناهی به توافق میرسه و جرم تجاوز رو از جرایم کریس پاک میکنه. الان دیگه دقیقاً 20 سال شده بود که کریس توی زندان بود و از اونجایی که دیگه جرم تجاوز رو پاک کرده بودن، یعنی دیگه لازم نبود 10 سال بعدی رو بگذرونه و کریس چند روز بعد از 20 سال بالاخره از زندان آزاد میشه، که خیلی جالبه. لحظه‌ای که از زندان میاد بیرون اولین کسی که میره بغلش میکنه کروله، دوتایی با هم دست تو دست از توی دادگاه میان بیرون. ولی جالبه بعد از اینکه کریس از زندان آزاد میشه، دنی کلارک یعنی دادستان میاد مصاحبه میکنه و میگه که درسته که آزاد شده ولی به هر حال حکمش رو گذرونده. یعنی چی؟ یعنی که فکر نکنید حالا چون آزاد شده یعنی این که بیگناه بوده. درسته جرم تجاوز رو مرتکب نشده ولی اینطور نیست که بگیم قتل رو مرتکب نشده. همچنان یعنی اصرار داشتن بگن که کریس قاتل انجیه، در صورتی که کرول اصلا باهاشون موافق نبود. خانم سیسی مور رو نمیدونم میشناسید یا نه، من خیلی اسمش رو شنیدم توی مستندا. یکی از کساییه که توی شاخه دی ان ای خیلی خیلی فعالیت انجام داده، میاد و دی ان ای ها رو خیلی گسترده تر مطابقت میده تا بالاخره از روی درخچه خانوادگی که میتونه ازشون تشکیل بده یه مطابقت باهاش پیدا بکنه، که خیلی وقتا هم چند تا مطابقت پیدا میشه، باید سراغ تک تک اون اشخاص برن، دی ان ای دونه دونه‌شون رو بگیرن تا ببینن کدومش دقیقاً این شخصه. این خانم سیسی مور تا به اون روز موفق شده بود که حدود 400 تا پرونده‌ای که حل نشده باقی مونده بودن به خاطر اینکه نتونسته بودن دی ان ای رو پیدا بکنن، تونسته بود حلشون بکنه. یه وقتایی حتی جین دوها و جان دوها رو تونسته بود شناساییشون بکنه، یعنی اشخاصی که هویت نداشتن. دی ان ای که ما الان مد نظرمون رو وارد سیستم کردن و تونستن 6 تا دی ان ای نزدیک بهش پیدا کنن، که خب الان وقتش بود که برن دنبال این 6 نفر بگردن. از بین این 6 نفر یکیشون خیلی نزدیک بود که خب اولین نفر رفتن سراغ اون، که خیلی جالبه که این فرد سال 1996 دقیقاً یعنی هول و هوش همون تایمی که انجی به قتل رسیده بوده تو همون منطقه‌ای که انجی ساکن بوده زندگی می‌کرده. اون موقع ها همسن و سال خود انجی بوده ولی الان دیگه ازدواج کرده بود، بچه داشت. فکرشو بکنید اون بلایی که سر اون شخص قبلی اومد که 30 روز طول کشید تا جواب دی ان ای اومد، بعد در و همسایه آبرو واسش نداشتن، پلیس دیگه نمیخواست این اتفاق بیفته، برای همینم تصمیم گرفتن که توی خفا این کار رو انجام بدن، نه اینکه برن از شخص مستقیما یه چیزی بگیرن آقا بده ما بریم آزمایش کنیم. مجبور بودن که یارو رو تعقیبش بکنن، یه چیزی مثلا بندازه، یه لیوان نوشابه‌ای، یه سیگاری چیزی بندازه، اینا برن قایمکی بردارن امتحانش بکنن تا ببینن آیا میخوره یا نه. ولی یه مشکلی که وجود داشت این بود که این آدم خارج از شهر کار میکرد، بعد توی نزدیکای محل کارش هم نه سوپری بود نه چیزی، هر چی میخواست بخوره
یا مثلا توی خونش میخورد یا تو محل کارش، تو خود محل کارش. بعد جوری هم نبود که اینا بتونن برن و از تو سطل آشغال مثلا تحصیلات در بیارن بگن این مال فلانیه. برای همین گفتن که خب به جای اینکه خودش رو تعقیب کنیم بریم بچه‌ش رو تعقیب کنیم. به هر حال دی ان ای پدر پسر روح القدس دی ان ای اینا شبیه هم دیگه است دیگه. برای همینم پسرش رو تعقیب میکنن. پسرش مدرسه میرفته. پسرش یه پسر نوجوان بوده که یه روز که رفته بوده توی این کانوینینس استورها هستن، فروشگاهایی که توی پمپ بنزینا، یه روز رفته بوده اونجا، یه تیکه تنباکوی جویدنی از اینا میخره، داشته میجویده، بعد تفش میکنه رو زمین، بیشوره بی فرهنگ. بعد از اونجا میره که سریع پلیسا میرن اون تنباکو تفیو برمیدارن، میذارن توی این زیپ کیپا با خودشون میبرن، آزمایش میکنن، ولی میفهمن که نه، اصلا تطابقی با دی ان ای مد نظرشون وجود نداره. ولی هنوزم راضی نبودن، میگفتن که ما یه جوری باید از خود بابای دی ان ای بگیریم. وقتی که درباره بابای داشتن تحقیق میکردن فهمیدن که تازگی‌ها گواهینامه‌اش باطل شده. گفتن که خب این فرصت خوبیه. یه روز جلوشو گرفتن به بهونه اینکه آره گواهینامه‌ات مثلا باطل شده، تو باید الان با ما بیای اداره پلیس. با خودشون بردنش. ازش تست الکل گرفتن. از روی همون تست الکلی که گرفتن دی ان ایش رو در آوردن و تونستن مطابقت بدن، ولی مطابقتی پیدا نشد. میرن تک به تک سراغ همه اون افراد تا میرسن به یکیشون که در واقع میشه نفر آخری. اون نفر آخری به خاطر این یکم دیر تونستن پیداش کنن، چون که این آدم به فرزندخوندگی گرفته شده بوده. برای همین هم فامیلش رو عوض کرده بوده، برای همین نتونستن تو وهله اول خیلی راحت پیداش کنن. این آقا اسمش برایان دریپس بود که توی اون لحظه که دیگه مشخصاتش رو پیدا کردن 50 سالش بود. زمان قتل انجی جزو تفنگدارای نیروی دریایی بوده و اون موقع 30 سالش بوده. اون موقع ها تازه از ارتش اومده بوده بیرون و رفته بوده زده بوده تو کار ساخت و ساز. از این قیافه‌ای بود که وقتی نگاش می‌کردی میگفتی آخه چه مرد خوبی، چه مهربون قیافش. دروغ چرا؟ من برداشتم اینه، اگر ندونم مثلا این آدم کیه برداشتم همینه، میگم آخه چه قیافه زحمت کشی داره، این معلومه خیلی مرد خوبیه. واقعا از رو ظاهرم همیشه نمیشه قضاوت کرد. درسته بعضیا کراهت توی وجودشون و توی چهرهشون موج میزنه، ولی حقیقتا این آدم خیلی قیافش کریه نیست. بعد از نزدیکم وقتی دیدنش نظر مابقی هم همین بود که آره چه قیافه مثلا خسته‌ای داره، دستاش مثلا از این دستای پینه بسته و زحمت کشی، دستای مورد علاقه من، پشتش مثلا خیلی خمیده بوده، آروم آروم راه میرفته، معلوم بود که آدمیه که خیلی مثلا توی زندگیش کار کرده. بعد تو صورتش پر مثلا جای آفتاب سوختگی بوده، کلی چین و چروک بوده. ولی یه چیز خیلی مهم اینکه وقتی میگردن ببینن که این آدم 20 سال پیش کجا زندگی میکرده، کجا خوبه، کجا دوست دارید باشه، قشنگ خونه روبرویی انجی زندگی میکرده. درسته که براین آدم خیلی بی‌حاشیه‌ای به نظر میرسیده، ولی خب دیگه یواش یواش یه سری اطلاعات داشت به پلیس اضافه میشد که یکم عجیب بودن. مثلا سال 1996 دقیقاً تو بحبوحه همون زمانی که انجی کشته شده بوده، زنش تازگی‌ها ازش طلاق گرفته بوده. و حالا دلیل طلاق همسرش چی بوده؟ اینکه آقای براین وقتی که با همسرش بوده زیاد مصرف میکرده و وقتی هم که خیلی مصرف میکرده از خود بیخود میشده و هم زنشو هم بچهشو حسابی کتک میزده. زنش بارها بهش فرصت داده ولی خب اصلاح نکرده خودش رو، برای همین هم خانومش ازش جدا میشه. که خیلی جالبه که اون زمانا که پلیس داشته درباره پرونده انجی تحقیق میکرده اتفاقا با براین هم صحبت کرده بودن، ولی دلیل اینکه ازش تست دی ان ای نگرفته بودن این بود که پلیس معتقد بود یه آشنا این بلا رو سر انجی آورده. اگه می‌خواستن از کل در همسایه دی ان ای بگیرن که دیگه تا 100 سال طول می‌کشید. برای همینم فقط از فامیل و دوستا و آشناهای انجی دی ان ای گرفته بودن. برایان جزو آدمایی بود که مثلا وقتی رفته بودن باهاش صحبت کنن خیلی مثلا وانمود نکرده که انجی رو میشناسه، مثلا گفته بود که حالا من یه باری دیدمش و اینا، و پلیس هم نمیاد از یه آدم گذری که اصلا همسایه‌اش رو هم نمیشناسه دی ان ای بگیره دیگه. الان پلیس برای این آدم هم میخواست مثل نفر قبلی عمل کنه، یعنی خیلی سوسکی خیلی قایمکی برن دی ان ایش رو در بیارن، نمیخواستن که همه با خبر بشن. اونا هم تعقیبش میکردن، منتظر بودن که یه ته سیگاری چیزی بندازه بیرون، تا اینکه بالاخره یه جا وای میسه، سیگار میکشه، سیگارشو میندازه زمین و میره. بدو میرن دنبالش که ته سیگارشو بردارن، میبینن ای دل غافل 100 تا ته سیگار اونجا افتاده که خب میتونی از روی اینکه کدوم مثلا روشن‌تره، تازگی داشتن خاموش شده بفهمی، ولی خب مثل که ته سیگار براین کاملا خاموش شده بوده، بعد انداخته بودتش روی زمین، نتونستن بفهمن ته سیگارش کدومه. ولی خب ناامید نمیشن و چند روز بعد دوباره یه دونه سیگار میندازه بیرون، بدو میرن ورش میدارن و این بار میفهمن که دقیقاً کدوم بوده.
میفرستنش آزمایشگاه و بله کاملا با اون دی ان ای مد نظر مطابقت داشت و قاتل انجی بیچاره کسی نبود جز همسایه روبرویش آقای برایان دریپس. آقا که چه عرض کنم، برایان دریپس. برایان رفته بود در بانک کار داشته که جلوی همون در بانک 3 پلیس میرن و دستگیرش میکنن و با خودشون میبرنش. اولا که اصلا نمیپرسه که برای چی دارید منو میبرید، که خب اون لحظه همه میگن که خب خودش میدونه چرا داره میاد. ولی وقتی میبرنش واسه بازجویی بهش میگن که انجی داج رو یادته؟ که میگه نه انجی کیه؟ بهش میگن که ما دختری که 20 سال پیش اومدن مثلا تجاوز کردن بهش، کشتنش، تو همسایه‌اش بودی، کلی آمار و اینا بهش میدن. بعد یا میگه آها آره الان یادم اومد، الان فهمیدم کیو میگید. بهش میگن که تو ارتباطی داری با این پرونده؟ که میگه که نه شما برداشتید من آوردید، من چه ارتباطی دارم؟ مثلا به زور این دختر رو یادمه، چه برسه به اینکه باش ارتباط داشته باشم. 4 ساعت تمام ازش بازجویی میکنن، مرتب هی انکار میکرده، میگفته که نه مثلا نمیشناسم، مثلا کاری بهش ندارم، مثلا چیکار دارم بهش. تا اینکه بهش میگن که ببین دیگه داری زیادی ما رو بازی میدی، ما دی ان ای تو رو توی صحنه جرم پیدا کردیم، حتی اسپرمت رو هم توی بدن مقتول پیدا کردیم، اگه خودت اعتراف بکنی واسط خیلی سبکتر تموم میشه. اون لحظه برایان انگار دیگه میشکنه، ازشون اجازه میگیره، میگه من یه سیگار بکشم، میره سیگارشو میکشه، برمیگرده و بعدم اعتراف میکنه، قبول میکنه که چه بلایی سر انجی بیچاره آورده. برایان تعریف میکنه که اون شب خیلی ناراحت بوده، حالش بد بوده از اینکه خب زنش ولش کرده بوده، تنها شده بوده، میشینه کلی مست میکنه، این مصرف میکنه، حالش خیلی بد بوده. انجی رو یه چند باری دورا دور دیده بوده. میگه که دیدمش یهو که مثلا از سر خیابون اومد رفت توی خونش، تصمیم گرفتم که برم و بهش تجاوز بکنم. من برای تجاوز رفته بودم ولی احتمالاً کشتمش بعدش. آره یادم نمیاد ولی خب احتمالاً کشتمش. بعد جالب حرفاش که تموم میشه بعدش میگه که ببخشید که کشتمش. انگار مثلا ماهی همسایه رو زده کشته. بعد از این اعتراف تو سال 2019 به صورت رسمی برایان رو دستگیر و روانه زندانش میکنن و چند وقت بعدم اعلام میکنن که کریس از تمام اتهاماتش تبرئه شده. و خب نمیدونم این قانون رو میدونید یا نه، کسی که بیگناه میفته زندان اگر شانس بیاره و بتونه آزاد بشه بابت تمام سالهایی که افتاده بیگناه زندان دولت باید بهش غرامت پرداخت بکنه و الان به کریس هم میبایست غرامت پرداخت کنن. به هر حال باید حساب کنن که این آدم اگر به جای زندان اون بیرون میبود این همه سال شاید کلی کار کرده بود و تونسته بود پول زیادی در بیاره، پس عمرشو که نمیتونیم بهش برگردونیم، حداقل خسارت بهش بدیم که الان توی این سن بتونه حداقل یه زندگی راحتی رو داشته باشه. راستی یه چیزی رو بهتون بگم جالب، آخر پرونده یه مینی پرونده داریم که حتما باید گوشش بدید، مربوط میشه به همین پرونده. یادتون نره که حتما آخر ویدیو رو نگاه کنید، رد نکنید بره لطفاً. 9 فوریه 2021 دادگاه برایان دریپس بالاخره برگزار میشه. برایان انگار همچنان اثرات کوک روی مغزش مونده بوده، به خاطر اینکه توی دادگاه همچنان همون حرفا رو تکرار میکنه. من رفتم فقط تجاوز کنم ولی مثل که کشتمشم. ببخشید کشتمش. I'm sorry. I know you'll never forgive me, but I'm sorry. I don't know what else to say. And never again did I ever get able to hold her again because of your actions, your evil actions, your selfish actions. And I can't forgive you. Ever. دادستان بهش میگه که یعنی یادت نمیاد چیکار کردی، با چاقو زامنداری که توی جیبت بوده گلوشو بیخ تا بیخ بریدی؟ میگه که نه من انقدر کوک زده بودم و مست بودم که خب یادم نمیاد. تمام خانواده انجی توی دادگاه حضور داشتن و برادر انجی از قبل رفته بوده یکی از عکس‌های خیلی خیلی دلخراشی که مربوط به صحنه قتل انجی بوده رو، اون اتاقی که پر از خون بوده رو رفته بود پرینت گرفته بود، روی یه بنر بزرگ چاپش کرده بود و لحظه‌ای که برایان داشت صحبت می‌کرد و میگفتش که ببخشید کشتمش، ببخشید منظوری نداشتم، یهو برادر انجی از جاش بلند میشه و این بنر رو میاد وسط دادگاه میندازه، قشنگ جلوی چشمای خود برایان.
به محض اینکه براین این صحنه رو میبینه میزنه زیر گریه، یعنی مثلا حالا ناراحت شده، شروع میکنه به التماس کردن بگذرید از من حالم دست خودم نبوده، من قصدم کشتنش نبوده، من فقط میخواستم تجاوز کنم، من ازتون درخواست اینو دارم که منو ببخشید، التماستون میکنم. که برادر انجی داد میزنه سرش، میگه خواهر من لحظه ای که تو داشتی اون بلا رو سرش میآوردی مطمئنم که همین جوری شایدم بدتر بهت التماس کرده. مگه تو به خواهر من رحم کردی که الان ما بهت رحم کنیم؟ ولی خب این گریه ها و این اشک تمساها به جایی نمیرسه و قاضی بالاخره رأیش رو اعلام میکنه. البته دیگه من خلاصش کردم دیگه. هیئت منصفه چند دقیقه، فقط فکر کنم 1 ساعت مشورت میکنن و خیلی سریع رأیشون رو میدن و براین رو گناهکار میشناسن. قاضی هم حکمش رو میده، حبس ابد با امکان درخواست آزادی مشروط بعد از 22 سال. اگه اشتباه نکنم، من ریاضیم خیلی افتضاحه. اگه اشتباه نکنم 2039 میتونه درخواست آزادی مشروط بده دیگه. اون موقع 70 و خورده ای سالشه. یعنی اگر بیاد بیرونم پیرمردی فرتوت پیش نیست. همونطور که بهتون گفتم یه مینی پرونده دیگه هم دارم الان واسهتون میخوام تعریف کنم. اونم پرونده کریسه. بله، همون کریسی که از زندان آزاد شد. کریس خیلی پیگیری میکنه واسه این غرامتی که حقش بود، حق قانونیش بود و میبایست بهش میدادن. خیلی پیگیری میکنه، یعنی تقریبا میشه گفت هر روز از این دادگاه به اون دادگاه میرفته. یعنی من واقعا فکر نمیکردم که کارهای اداری جاهای دیگه هم همینطوری باشه. فکر میکردم فقط تو ایرانه که پدرتو در میارن. کریس وقتی که داشت کاراشو پیگیری میکرد متوجه شد که بابت هر سال میتونه $62,000 غرامت بگیره که خب کریس به هیچ عنوان زیر بار نمیره. فکر کن 20 سال زندان باشی توی آمریکا که یارو مثلا در از 1 سال میتونه یه خونه مثلا خوب بخره، بعد 20 سال بیای بیرون $1,000,000 بهت بدن بگن خب دیگه برو پی کارت. اصلا کریس کوتاه نیامد. انقدر پیگیری کرد که آخرش دیدن که باید در اصل بهش $12,000,000 بدن. یعنی خودش گفت که من $12,000,000 باید بهم بدید. که تهش هم سال 2022 $11 و 200 میلیون و 3 میلیون و 40 و 50 $11,700,000 میگیره. شهردارم شخصا میاد و ازش عذرخواهی میکنه. کریس اتفاقات خیلی عجیبی بعدش واسش میفته، هم اتفاقات خوب هم اتفاقات بد. بعد از اینکه خب اون پول رو میگیره، الان دیگه یه تقریبا آدمی بوده که خب تو رفاه مالی بوده، واسه خودش میتونسته مسکن همه چیز فراهم کنه. با یه خانم خیلی خوبی آشنا میشه، ازدواج میکنه. یکی از اتفاقات کوچولوی این وسط این بوده که خب یه بار که دعوای خیلی شدیدی با خانمش داشته، پلیس رو خبر میکنن همسایه ها، ولی خب اتفاق خیلی خاصی نیفتاده بوده. میفهمن که خب یه دعوای خانوادگی بوده، ولی خب این دعواها انقدر شدت پیدا میکنه که بالاخره کارشون به جدایی میکشه و همسرش ازش جدا میشه. اتفاق عجیب بعدی، عجیب که نه، در واقع میشه گفت دردناک. چون وقتی میگیم عجیب انگار مثلا یه چیزی که میخوایم بیایم بازش کنیم. نه، اتفاق دردناکی که میفته اینه که یه چند وقت بعد طلاقشون همسر سابقش از دنیا میره. اونم چه جوری تصادف میکنه و کشته میشه که این واقعا کریس رو ناراحت میکنه. با اینکه جدا شده بودن ولی همسرش رو خیلی دوست داشت. یه مدت میگذره، کریس واسه اینکه حالا هواش عوض بشه میره لاس وگاس. اونجا روی اتومبیلای مسابقه هستن، این مسابقه‌های اتومبیل رانی. وای دیگه خوابم میاد، ساعت چند ساعته دیگه رو به 5 دیگه. واقعا خیلی خستم. روی این ماشینای مسابقه‌ای سرمایه‌گذاری میکنه. خب دیگه وضعش خوب بوده، میخواسته مثلا سرمایه‌اش رو چند برابر بکنه. اونجا با یه آقای جر و بحثش میشه. بعد اینکه جر و بحث تموم میشه برمیگرده اتاقش. سال 2022 بوده. برمیگرده اتاقش، بعدش که مثلا میبینن ازش خبری نیست و میگردن ببینن کجاست، میان سر وقتش جسدش رو پیدا میکنن. اینجوری به نظر میرسید که انگار سرش خورده به لبه میز افتاده، بر اثر خونریزی از دنیا رفته. خیلی زود اورژانس و پلیس میان اونجا، میرسوننش بیمارستان، ولی خب متاسفانه کریس تموم کرده بوده. پلیس وقتی که با آشناها و دور اطرافایی که اون تایم دوره مثلا کریس بودن صحبت میکنه، اونا میگن که اون روز، یعنی بعد از ظهر همون روزی که شبش کریس به قتل میرسه، ما همه توی یه بار بودیم که کریس با یه دختر 20 ساله داشته لاس میزده که همون موقع یه آقایی میاد اونجا با کریس درگیر میشه. حالا نگو این آقا ناپدری این دختره بوده. این آقا اسمش دنیل رادیر بوده که نامزد سابق کنگره بوده. کلا آدم خیلی گردن کلفتی بوده. تو عکس‌ها هم گردنش
خیلی کلفته. بعد این آقا همین ناپدری این دختره بوده، حالا ادعا میکرده که یعنی اونجا داد و هوار میکرده که تو داری سعی میکنی به دختر خونده من مواد بدی. این دنیل رو میرن دستگیرش میکنن، گوشیشو ضبط میکنن، توی گوشیش یه سری پیام‌های مشکوک پیدا میکنن که البته مال خیلی قبل‌تر بوده که همسرش بهش گفته بوده که جلوی خودتو بگیر، خودتو کنترل کن، من میدونم میخوای بری فلانی رو به قتل برسونی، بکشیش. که از توی همون پیام‌ها فهمیدن که این آدم یه آدم خیلی عصبیه که مشکل کنترل خشم داشته. با اینکه اعتراف نکرده ولی خب شواهد زیادی علیهشه که نشون میده بعد از اون بحثی که توی بار داشتن از روی عصبانیت رفته سر وقت کریس رو با ضربه به سرش به قتل رسونده. هنوز دادگاهی براش برگزار نشده، همچنان هم که الان مثلا من چک کردم هنوزم بلا تکلیف پروندهش. ولی خب من خیلی برای کریس ناراحت شدم. اگر واقعا داشته به اون دختر مواد میداده خب قطعا کارش خیلی بد بوده، ولی خب بیچاره خیلی گناه داشته. 22 سال عمرش رفت، بعد که اومد بیرون خواست یه چند صباحی لذت ببره از زندگی، انگار کلن فرصتی واسش وجود نداشت. بیچاره روحش توی آرامش، روح انجی توی آرامش و روح برایان دریپس توی عذاب. البته برایان دریپس هنوز زنده است ولی خب روحش تو عذاب باشه انشالله. آها من خیلی خستم، مخصوصا اون اتفاقی که اول ویدیو افتاد، اینکه به خدا 59 دقیقه گرفته بودم، بعد از اونجایی که گوشی من 128 گیگه نمیتونستم، یعنی یادم رفت که مثلا نگرش دارم که بعد مثلا اسکرین بگیرم بهتون نشون بدم. 59 دقیقه ویدیو گرفته بودم یه تک با انرژی، اون موقع آرایشم انقدر نریخته بود. صحبت کردم بعد 59 دقیقه هم چیجور قطع شد، گوشیم زنگ خورد. شانس آوردم، یعنی دست اونی که زنگ زد درد نکنه که باعث شد من از خواب جل بیام بیرون و بفهمم که دارم بدون میکروفون ضبط میکنم. البته میکروفون وصل بوده ولی خب درست جا نیافتاده بوده. بعد آره دیگه اون لحظه بود گفتم ببینم صدای ویدیو چی جور شده. رفتم ناکرم دیدم که وای چه خبر بود. 59 دقیقه. آره دیگه اینم از این. البته اولین بار نیست این اتفاق میفته ولی تایمش کوتاه بوده، مثلا یه 5 دقیقه گرفتم بدم صدا مثلا چی نبوده، اون موقع گفتم خب اوکی. مواظب باشید بچهای یوتیوبر، همیشه صدا رو چک کنید. واقعا دیگه واسم درس شد. من همیشه خودم تست 1 دقیقه‌ای 2 دقیقه‌ای میگرفتم، مثلا اول گفتم تست میکنیم چک میکردم. این بار با اعتماد به نفس اومدم نشستم تست نکردم، ولی خب باید همیشه تست کنیم. بچهای همکار همیشه تست کنید وگرنه به فنا میرید و اون موقع به خودتون میگید که کاش سوسک بالا رفته و تو دهنم، ولی این بلا سرم نمیومد. ساعت 5 شد، خیلی خستم، خیلی خوابم میاد، اصلا عادت ندارم که ریمل انقدر روی صورتم بمونه. به خدا میسپارمتون، مراقب خودتون باشید و مرسی که این ویدیو رو هم تماشا کردید. شبتون بخیر تا ویدیوی بعدی. فعلا خداحافظ.